برخی می‌ترسند که کیهان را از بین ببرد، اما دانشمندان می‌گویند که دیدگاه ما نسبت به کیهان را کاملاً متحول خواهد کرد. صحبت درباره یک شتاب دهنده ذرات به نام برخورد دهنده بزرگ هادرون است. این وسیله که در مرز جنوب فرانسه قرار داره، پیچیده ترین دستگاهی است که تاکنون توسط انسان ساخته شده. این دستگاه میتونه سرعت ذرات زیراتمی را به 99.99% سرعت نور برسونه، آنها را به شدت زیادی به هم برخورد بده که این کار با دمای بیش از 100,000 بار بیشتر از هسته خورشید تولید می‌نماید. دانشمندان در تلاشند تا با استفاده از این دستگاه شرایط بسیار بسیار دو آتشین انفجار بزرگ را که کیهان ما از آن واقعه به وجود آمد بازسازی کنند. تاریخ کیهان که حدوداً 10·36 ثانیه بعد از انفجار بزرگ اتفاق افتاد به خوبی شناخته شده است. تابش‌های گویا آتشین انفجار بزرگ با انبساط فضا در فضا پخش و رقیق شدند. یعنی میزان این تابش واحد حجم کاهش یافت و نوعی بازتاب قدیمی از انفجار بزرگ ایجاد کرد که به آن تابش پس‌زمینه کیهانی یا CMB گفته می شود. تقریباً 10·43 ثانیه بعد از انفجار بزرگ یا شاید حتی پس از زمانی کمتر از این مقدار، گرانش کوانتومی با نسخه‌های کوانتیزه 3 نیروی بنیادی دیگر طبیعت یعنی الکترومغناطیس و نیروی هسته‌ای قوی و نیروی هسته‌ای ضعیف ترکیب شد تا یک نوع ابرنیروی همه جانبه شکل بگیره. فیزیکدانان نام این نظریه را نظریه همه چیز گذاشتند. یعنی زمانی که نیروی گرانش، الکترومغناطیس، نیروی هسته‌ای قوی و نیروی هسته‌ای ضعیف با هم ترکیب میشن. در نهایت ترکیب نیروهای الکترومغناطیس و نیروی ضعیف هسته‌ای حدوداً 10⁻¹² ثانیه بعد از انفجار بزرگ از هم پاشید و از آن پس 4 نیروی بنیادین طبیعت به همین صورت جداگانه‌ای که ما امروز آنها را مشاهده می‌کنیم در آمدند. شتاب دهنده های ذرات زیراتمی ماشین های بسیار عظیمی هستند که به ذرات زیراتمی سرعت فوق‌العاده زیادی می‌بخشند و سپس آنها را به شدت با یکدیگر برخورد می‌دهند. ایده اصلی اینه که با استفاده از شتاب دهنده های ذرات زیراتمی شرایط فوق‌العاده داغ انفجار بزرگ رو دوباره ایجاد کنیم تا بتونیم فرآیندهایی را که در آن هنگام به وجود آمد بررسی کنیم. وقتی ذرات زیراتمی در این شتاب دهنده ها به یکدیگر برخورد می‌کنند، به اجزای تشکیل دهنده خود مانند کوارک‌ها که هر پروتون و نوترون از 3 کوارک ساخته شدن تقسیم میشن. رفتار این اجزای کوچکتر میتونه مورد مطالعه قرار بگیره و قوانین حاکم بر اونها کشف بشه. اولین شتاب دهنده ذرات زیراتمی در سال 1931 در دانشگاه کالیفرنیا واقع در برکلی آمریکا بهره برداری شد. در حال حاضر 26,000 شتاب دهنده فعال در سراسر جهان وجود داره. بزرگترین و قدرتمندترین آنها برخورد دهنده بزرگ هادرون LHC است که در مرکز پژوهشی سرن واقع در مرز فرانسه و سوئیس قرار داره. این شتاب دهنده ها از یک لوله استفاده می‌کنند که در طول آن بخش‌های باردار شونده زیادی وجود دارند که به یک منبع الکتریکی دارای ولتاژ متناوب متصل هستند. ذرات باردار مانند الکترون‌ها، پروتون‌ها و یک کل هسته اتم‌ها در یک انتهای لوله قرار داده می‌شوند. سپس به اولین بخش باردار شونده این لوله باری مخالف یا بار الکتریکی ذرات مورد استفاده داده میشه و این ذرات به سمت این بخش جذب میشن. بعد از این مرحله بار الکتریکی بخش باردار شونده اول معکوس میشه و در نتیجه ذرات مورد استفاده از بخش باردار شونده اول دفع میشن و با شتاب بیشتری به سمت بخش باردار شونده بعدی حرکت میکنن. LHC موجود در سرن یک شتاب دهنده حلقه‌ای است که محیط آن 27 کیلومتر میباشد و در زیر زمین قرار گرفته. وقتی LHC از تمام قدرت خود استفاده کند، ذرات 11,245 بار در ثانیه به دور حلقه آن میچرخند. LHC ذرات زیراتمی را چنان با شدت به یکدیگر میکوبد که چگالی ماده تولید شده در این برخورد ممکن است به اندازه‌ای بالا باشد که بتواند یک سیاهچاله میکروسکوپی شکل دهد. این هم موجب ترس عموم مردم شده. مردم میترسند که یکی از این سیاهچاله‌های میکروسکوپی بتونه اصطلاحاً از آزمایشگاه فرار کنه و کره زمین رو ببلعد. گروهی در هاوایی حتی تا آنجا پیش رفتن که در یک دادگاه از سرن شکایت کردند تا بتونن اونها رو از بکارگیری LHC باز دارن. طراحان سرن و سایر فیزیکدانان اصرار دارن که این شتاب دهنده بی خطره. اونا میگن هر سیاهچاله کوچکی که در این فرآیند تشکیل بشه به خاطر پدیده تابش هاوکینگ به سرعت از بین میره. علاوه بر این پرتوهای کیهانی دارای انرژی بسیار بالا
که چند وقت یک بار از عمق فضا به کره زمین برخورد می‌کنند، انرژی به مراتب بیشتری از برخوردهای به وجود آمده در دستگاه الکتریکی دارند. اگه واقعا این خطر وجود داشت، پس سیاره ما مدت‌ها پیش باید نابود می‌شد.